دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز آموزش یک کباب تابعی گیاهی رو داریم با یه طعم بی‌نظیر که منو شگفت زده کرد. اگه جز گیاهخواران هستین یا نیستین، این غذا به شدت بهتون پیشنهاد میشه. بریم که با هم دیگه مراحل این غذای خوشمزه رو ببینیم. ما نیاز داریم به سویا، سیب زمینی، پیاز، تخم مرغ، رب و ادویه‌ها شامل آویشن، زیره، تخم گشنیز، جوز هندی، زنجبیل، ادویه کاری، زردچوبه، نمک، فلفل سیاه و اگر ادویه سوسیس کالباس هم داشتیم بزنیم که دیگه عالیه. و همچنین نصف استکان کمتر روغن و سیر. اگر سیر تازه داشتین استفاده بکنیم بهتره، وگرنه میتونی از حریره سیر هم استفاده بکنی. حالا من سویا رو میریزم داخل دستگاه. ببینین یک بار با این رسیپی درست کنید. سویا رو هم نیازی نیست که خیسش بکنی، همینجور خوش بریزین داخل دستگاه و حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم که من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن براتون نوشتم و ادویه های این غذا زیاد هستش و بهتون توصیه میکنم که به هیچ عنوان هیچ ادویه‌اش رو هضم نکنید و از تمام ادویه هاش استفاده بکنید که طعمش رو فوق العاده خوشمزه میکنه. حالا من یکی یکی ادویه ها رو بهش اضافه میکنم و بعد از اینکه تمام مواد خشک رو با هم دیگه مخلوط کردم میذارم داخل دستگاه و میذارم که کمی خورد بشه. ببینید بیش از حد موادتون رو نذارین که حالت له بشه، چون بعدن حالت خمیری میگیره. موادتون یک کم ببینید به اندازه‌ای که من ببینید حالت یه ذره درشتره که خوردشون کردم و دیگه دستگاه رو خاموش میکنم. و حالا سیب زمینی رو به خاطر که راحت تر داخل دستگاه حرکت کنه نصفشون میکنم. و حالا نوبت تیکه کردن پیازها هستش که من پیازها رو هم نصف میکنم و بعد از اون میذارم داخل دستگاه و به سویا بقیه مواد اضافهشون میکنم. و حالا پیاز رو اضافه میکنم و روغن رو ببینید برای این ما اضافه میکنیم که داخل دستگاه موادمون به راحتی حرکت کنن. و حالا سیر رو اضافه میکنم و بعد از اون رب گوجه فرنگی رو گوجه فرنگی رو برای این اضافه میکنیم که رنگ سویا رو خیلی قشنگتر میکنه. حالا به مدت 5 دقیقه باید بذاریم داخل دستگاه تا کاملا موادمون با همدیگه مخلوط بشن. ببینید موادتون کاملا یه خورده حالت درشته و به هیچ عنوان حالت خمیری نداره و یه بافت خیلی نرمی داره. حالا تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم. برای عزیزانی که وگان هستن و گیاهخوارن نمیخوان تخم مرغ رو استفاده بکنن، میتونن از 2 قاشق غذاخوری آرد و با آب قاطی کنن و به مواد اضافه بکنن، یا اینکه 2 قاشق غذاخوری آرد نخودچی میتونن بهش اضافه بکنن و دوباره میذاریم داخل دستگاه تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و ببینید اینجا دیگه مواد ما کاملا آماده شد با یک بافت بسیار نرمی. حالا رو میذاریم داخل تابه. ببینید داخل تابه که خواستیم بذارین قبلش یک کم با روغن قشنگ سطحش رو روغنی کنید و بعد از اون موادتون رو بذارین داخل تابه و بعد از اون هم که دیگه کاملا سطحش رو باید صاف بکنید. و بعد از اینکه سطحش رو صاف کردین، حالا به اندازه هایی که خواستین تقسیمش کنین. ببینین چقدر بافتش نرمه و به راحتی همین الانم که نپخته من دارم تقسیم میکنم از همدیگه کاملا جدا میشه. به
بهتون پیشنهاد میکنم که حتما این کباب تابه خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش نهایت لذت رو ببرین. خب بعد از اینکه من اینجا دیگه تقسیم بندیشون کردم، میذارم روی گاز با شعله خیلی کم میذارم بپزه. ببینید چون این مواد ما گوشتی نیستش، کمی متفاوت تر از مواد گوشتیه، با دقت باش کار بکنیم و بعد با شعله خیلی کم بذاریم بپزه. همین که حرارت دید و کمی سفت شد، حالا ما روغن رو بهش اضافه میکنیم. و بعد از اینکه کمی خودشو گرفت، من گذاشتم داخل تابه دیگه‌ای به اندازه‌ای که خواستم تقسیم بندیشون کردم. چون میخواستم مواد دیگر رو بهش اضافه بکنم، داخل تابه بزرگتری ریختم. و حالا اینجا ببینید من گذاشتم کاملا یه طرفش سرخ بشه و حالا میرم برای درست کردن سسش که من 2 قاشق غذاخوری رب ریختم داخل ظرف و بعد از اون از آب لیمو ترش تازه استفاده کردم، 1 قاشق غذاخوری، و بعدش هم مقداری آب بهش اضافه کردم. حالا کاملا مخلوطشون میکنم و بعد از اون باید به کباب تابه‌ایمون اضافهشون بکنیم. حالا من قبل از اینکه سس رو اضافه بکنم، چند حلقه فلفل دلمه‌ای میذارم روی کباب تابه‌ایام که یک عطر و طعم خاصی بهش میده و بعد از اون سس رو بهش اضافه میکنم. ببینید اضافه کردن سس کاملا سلیقه‌ایه. اگر دوست داشتین اضافه بکنین که خیلی بهتره، و اگر نه که میتونین بعد از اینکه سرخ شد کاملا دیگه میتونین استفادهش بکنین. امیدوارم که از این ویدیو من خوشتون اومده باشه. این کباب تابه خوشمزه رو درست کنید، در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگر ویدیو من دوست داشتید لطفا لایک کنید و برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. حالا من میذارم که دیگه به مدت 10 دقیقه کاملا دیگه سرخ بشه و سس به خورد کباب تابه‌ای من بره و بعد از 10 دقیقه دیگه کاملا آماده. تا یه خوشمزه دیگه، خدایا رو نگهدارتون.